میگویند که وابسته به سالهای رشد صنعت در تاجیکستان کارخانه‌های صنعتی بیشتر میشوند و حجم استحصالات باز هم زیاد میگردد. یکی از نمونه‌های کارخانه‌های بهترین که در ولایت سوخت موجود است این کارخانه افضل سوخت است که به استحصال محصولات شیری مشغول است و دوستان عزیز اومدیم که در برنامه امروزه میگویند که جریان استحصالات این کارخانه را برای شما نشون دهیم. رفتیم. دوستان عزیز در برنامه امروزه ما رو دیرکتور کارخانه افضل سوخت عبداللطیف رحمانوف همراهی میکنند. درود بر شما. خوب است؟ در آغاز برنامه شما یک معلومات مقدمه‌ای برای بیننده تلویزیون سفینه داده باشید. درباره کارخانه‌تون کدام سال تأسیس یافت و عموما خب خط استحصالیش چگونه است؟ اولی آغاز کار ما گویم سال 1998 ما یک کارخانه خردی استحصال پنیر تأسیس دادیم و فقط با استحصال پنیر مشغول بودیم. سال 2007 آن وقت تا 2007 ما خریداری بسیار نداشتیم و یا سیر آلماتا رای میکردیم. آلماتا بیرون از تاجیکستان آلماتا رای میکردیم، بعد به ازبکستان تاشکند رای میکردیم. سالهای علاقه 2007 که طلبات مردم به محصولات های شیری که زیاد شدند بیشتر شدند ما دیگر نمودهای محصولات شیری را هم استحصالش به راه ماندیم. علاقه سمیتانا و جرغات و قایماق و این محصولات ها را سرکرده برآوردیم. سال آهسته آهسته به محصولات ما طلبات از روز بسیارتر شدن گرفت و سال 2014 من این کارخانه‌ای که ما در اینجا قرار داریم این کارخانه را پورا چی کرده تامین کرده از نوسازی کرده اینجا کشیدیم. محصولات خام رو میارن اینجا نه از دیگر جاها میارن اینجا تنها خط استحصالی وجود دارن. شما محصولات خام شما از کجا به این کارخانه میآید چگونه میآید و در کجا محصولات خام تیار میشود؟ البته محصولات خام در فرماهای شیری تیار میشود که یکی از فرمای کلانترینی که این خود ما تشکیل کردیم که سال 2014 در آنجا علاقه 500 سر مال کلان شاخدار وجود است، از آن 230 سر جوشیده می شود و از دیگر سیخ‌هایی که از دیگر فرماهایی که همین استحصال شیر مشغول هستند از آنها ما شیر وارد میکنیم. خب کجا میآید محصولات خام کجا قبول میکنید؟ از اینجا ما شیر قبول میکنیم. یکی از قاعده‌های اساسی که در اینجا ما جاری کردیم اول باید که خلط سفید پوشیده شود برای قاعده‌های سنیتری نه برای اجرا نمودن قاعده‌های سنیتری. در اینجا من ظرف کلانی که برای قبول شیر اول اینجا به قبول کرده می شود. این چینک دارد چینک میکنن بعد با این خط استحصالی با دیگر سیخ‌ها وارد کرده می شود. لیکن پیش از آن که شیر با این ظرف قبول کرده شود اول از تشخیص میگذرد. از تشخیص میگذرد. من اینجا میگن دستگاه‌های نوترین برای تشخیص آورده است. علاقه 5-6 نمود تشخیص یک خود همین فلاش نشون میدهد. این هم روغنوکی، سفیدش، زیچیاش، من این طرف ترشیش، تو این با دستگاه کلی ترشی واکده میشه. صفتش اومد صفتی هم رو سنجیده میشه وابسته به صفت به خط استحصالی روان میکنید. از اینجا که قبول شد علاقه با دو سیخ دیگر دو کارگاه داریدن دو کارگاه استحصالی دو سیخ من یک تاش سیخ استحصال جرغ شیری پاسیفیزاسیون کرده شده سمیتانا است
دیگرش شاید خط استحصالیش رو برای ما نشان دهید و دستگاه‌ها ببینیم که چگونه کار میکنن. از کجا شروع میشود؟ از اون طرف وارد میشود مثلا با این دستگاه. دستگاه بعد از این در این ظرف چی میشود؟ آمیخته میشود؟ این طرف برای نگاهداری این ظرف برای نگاهداری بعد برای این چین کرده میشود چقدر لازم میشه این به چین میکند و این گومگنیزاتور میگوییم گومگنیزاتور این همه خلاک هم شیر مایده میکند که روغن نشه در وقتی بارپیش کردن قیمق رو نمیبره مزه میستاد داخلش روغنش میستاد لیکن باش بالاش قیمق بالا نمیبره برای همین است. دستگاه ها رو از کجا آورده؟ دستگاه های کدام کشور است؟ این دستگاه از خیتای جمهوری مردمی چین. اینها دستگاه های دوری شوروی من دستگاه شوروی زمانوی اساسا میکس کرده. میکس کردیم چون که ما خودم که ساحه کارکرد شیر متخصص ساحه شیر هستم برای همین من دستگاه ها را چی کردگیم هم شوروی هم از روسیه هم از خیتای آورده هم یعنی از چند جوشانیده می شود؟ البته من همین گفتم که من این پاستریزاتور این همین با پر کار میکنه پر چند گرادوس داره؟ چند گرادوس؟ در 85 گرادوس 90 گرادوس اول گرم کرده می شود بعد من این دستگاه خنک میکنه دو بعد خنک می شود بعد این دستگاه که خنک شده نیست این دستگاه دیگر مثلا بوقش برآمده ایستاده است برای چی؟ گرم است نه حالا؟ اولی گرم است از اینجا آب که خنک میشد باز اینجا با آمدن بعد باز یاد وده میگیریم آبی خنک با آب خنک این چی دارد؟ روبش که دارد داخلش با یک قوت که هست داخل هم باید میشه با آب سخت خنک کرده میشه. این ظرفا چی؟ این ظرفا برای جرغات این ظرفا برای شیر باشد اینش برای جرغات خط استحصالش مانند است بعد البته مانند است فقط شیر تیار که شد در را بارپیش میکنید جرغات باشد اول نگاه میدارید و چگونه است نگاه داشتن سفیدی میاندازید سفیدی میگوییم ما تاجیکی بله همون جرغاتی که در خانه میکنن تکنولوژیش مانند است همون است فقط اینجا حجمش زیاده این حجمش زیاد است برای همون ثانی اینجا ما بعد از اون که جرغات خورف میگوییم سخت شد اینجا ما تیز آمیخته کرده خنک میکنیم بعد میریزیم بعد بارپیش میکنیم بله در یک روز مثلا چقدر محصولات خام وارد میشود؟ محصولات خام تا 20 تن شیر وارد میشود از این 20 تن شیر موافقی درخواست ها تیار کرده می شود همین هر یک محصولات چی کدام محصولات امروز کدام محصولات یعنی شما همه روزه درخواست میگیرید از مثلا مشتریان و مشتریان به شما میگن که برای ما چقدر محصولات لازم است وابسته به درخواست مشتریان همون جرغات سمیتان یا یوگورت موافق درخواست استحصالش می‌آید. من اینجا علاقه بارپیش میشود. این سمیتان بارپیش میشود. سمیتان علاقه بارپیش بهترین. مثلا این ظرف‌ها چگونه آماده میشود؟ از کجا میاره ظرف‌ها رو؟ این ظرف‌ها از روسیه. این ظرف‌ها از روسیه. تیارش میاره که محصولات خام است. نه تیارش رو. ظرف‌ها تیارش میاره. نقشه ندارد که مثلا میگن یک سیخ دیگر شوید و ظرف‌ها رو در همینجا استحصال کنید. من این چی بارپیش نداریم که اینها علاقه بکلاشکه میگوییم بله بکلاشکه بارپیش میشود بکلاشکه علاقه در دیگه خودمو استحصال میکنیم کپسولش میگیریم خودمو ظرف داخل لازمشه 400 گرمی باشه 400 800 گرم باشه 800 یک لیتری باشه 1 لیتری اتوماتیک اداره کرده میشوند همین دستگاه‌ها. چند نفر در کارخانه شما صاحب جای کار شدن معاش میگیرن؟ اگر سال 2014 اگر وقتی ابتدا همین کارخانه گویم اگر همون وقتا 25 نفر کارگر داشتیم امروز ها
سطح کارگرانی که با معاش کافی کامل هستند 110 نفر. 110 نفر. استحصالات هم نسبت سال 2014 4-5 مرتبه ممکن 10 مرتبه زیاد بهتر. اینجا سیخ دیگر است نه؟ سیخ استحصال یوگورت. برای 100 گرمی برپش می شود، 200 گرمی برپش می شود. نمونه محصولات شما در کجا است؟ من میخوام که نمونه اش رو ببینم. همین نمونه شما میخواید ببینید. من بچه‌ها گفتگی بالا آماده است می‌بینیم. خود اول من شما اول یخدانو نشان دادم، اول بعد از اون که برپش می شود، البته در یخدان‌ها خلوق کرده می شود. خلوق کرده می شود و بعد از خلوق شدنشان 12 ساعت محصول می‌ایستد. پروسس حاضرینه بروزیش و باید که 12 ساعت ایستادو از دیگر باز یک خاصیت هم آماده شود، یعنی که در حال فروش آورده نمیشه. در حال فروش وارد نمیشود. فایده همینه. هم مزه‌اش رو هم میگیرد، هم کمتر غاف‌تر میشود مثل سمیتان و یوگورت. بعد بله بفرمایید. یخدان‌ها گفتم که همین یخدان‌ها از داخل یخدان‌ها بیرون میشوند. از داخل یخدان‌ها بگویند که به دوشنبه و دیگر شهرهای تاجیکستان نیز محصولات شما فرستاده میشود. خودتون بفرستید نه؟ ما خودمون میفرستیم. اونجا هم چی داریم؟ نمایندگی داریم. یخدان داریم. اونجا قبول میکنند، اونجا تقسیم میشود. حاضر کجا میرویم؟ والا همون نمودهای محصولات میبینیم گفتیم. بله بفرمایید. نظارت خودی نقلیات از یک منطقه به منطقه رفتن چگونه است؟ مسئله نقلیات باید علاوه یک چی است که همین نقلیات باید که از اینجا چخیل از همین یخدان چخیل محصولات گرفت، باید که همون کدام نقطه کدام مغازه همون صفات همون صفات همون حرارت است که باید که بیرون نشده رود. برای همین همه ماشین ها چی که دیگه GPS چی که دیگه نصب کردگی از اینجا تا همین وقت نظارت کرده می‌ایستد که باید که داخل ماشین حرارتش هم نظارت می‌شود. از همین حساب محصولات ما با صفت نقص علاقه در مغازه به دست مشتری می‌رسد. چه که گفتیم این سیخ استحصال سمیتان و یورغات من این محصولات‌ها من چند گرم است؟ این 350 گرم. 350 گرم این جلوها 400 گرم. همش مثلا فقط دیزاینش البته این سمیتانی 15% باشد، اینا 25%، این قایماق، اینا جلوات. این دویم سیخ ها دارم دیدم که یوگورت ها برای کودکان است. برای کودکان برای کلان سال هم میدن. محصولات طبیعی بغیر از شیر با اینها مثلا قلفینای وارد همراه کرده می شود. این مرباش با مربای قلفینای اینش باز دیگه خیلی نمودهاش هم هست. قلفینای و شفتالو، گیلاس و آلوچگین 4-5 خیلی 4-5 نموده است. من اینجا دیگر چی هم داریم؟ این هم کارخانه‌اش میست؟ این کارخانه چی داریم؟ کارخانه مشترک داریم. از همون کس مثلا مربای خودی مثلا مربای ناتورالی رو از همونجا میگیریم. از اونجا میگیریم. بله. خب حالا که پنیرها برای بورق میگیم، این هم برای هم کودکان و هم در برابر اونه که مثلا اینها محصولات غذایی هستن، همچنین در زمان معاصر ما با محصولات طبیعی بسیار نیاز داریم.
چون مثلا محصولاتی که ایلاوگی‌های غذایی دارند بسیارتر میشد و سلامتی انسان ها میتواند که مثلا کاهش یابد. به همین دلیل وجود داشتن همین گونه محصولات طبیعی تاجیکی که مثلا تعداد مردم میرود و از این استفاده میبرند برای سلامتی ملت نیز خیلی مفید است. البته من این چخیلی که شما دیدید همه ها صد فایده طبیعی است. غذای سالم است. غذای سالم بودنش خودی همین مهلت استفاده اش خودش میگوید که این غذای سالم است. یک سوال داشتم. مثلا بعضی از محصولات از خارج وارد میشوند. مهلت استفاده اشون قریب 6 ماه است. خب امکان دارد همین چیکار میکنن که 6 ماه مهلت استعمالش خیلی کی کنسروان داخل میکنن یکی کنسروان موادهای شیمیایی وارد میکنن و مثلا سالمی همون وقت سالم 6 ماه میایستد. اگر شیمی داخل نکنید دیگه من چهل که میبینیم شیر همگی 5 شبانه روز مهلت دارد. اگر با همه در یخدان باشد، اگر با در یخدان باشد و با درجه 4 گرادوس باشد اگر 10 گرادوس باشد دیگه الکی 5 روز نمیایستد. یا اینکه مثلا من این همگی 8 روز برای چه هشت از اینجا به شکرم که هست شیرین که هست حساب همین باز درست‌تر میشود چون که شکرم رولی چی بازی میکند. اصلا بیشتر 8 روز محصولات شما 8 روز مولت استفاده دارن. باز من اینجا شیرقیام اینم کارخانه چی بگم مشترک اونجا کنسرن سیخ هست این همونجا استحصال میشود. اونی که با برندی ما استحصال میشود. با برندی ما لیکن استحصال کننده این دیگر شرکت است. بهترین بسیار عالی است. ما امروز سیر کارخانه شما کردیم از جریان استحصالات واقف شدیم و دیدیم که چگونه مثلا کارخانه‌های صنعتی در تاجیکستان پیش می رود و ساحه صنعتی تاجیکستان رشد میکند و این هم با تلاش‌های پیشوای معظم ملت با تلاش‌های صاحبکاران وطنی است. تشکر زیاد که در این برنامه ما رو همراهی کردید و معلومات مفید دادید. الکی بیننده اونایی که استعمال کننده هستند دیدن که چگونه محصولات استحصال میشود با دل پر دیگر میتوانند که این محصولات را استفاده برند. دوستان عزیز برنامه میگوینکی بود و ما این برنامه رو از کارخانه افضل سوخت از ولایت سوخت پیشنهاد شما کردیم. مطمئنم که برنامه برای شما پسند آمد. تا دیدار دیگر خیر.